جوپری در مورد این حرف میزنه که 10 تا میم کوین رو بهتون معرفی میکنم، ریسک زیادی دارن این میم کوین ها، اما پتانسیل رشد قیمتی بالایی برای بولران دارن. تو این ویدیو نگاه میکنیم به مطلبی که جوپری با ما به اشتراک میگذاره و این میم کوین ها رو با هم بررسی میکنیم و پرفورمنسشون رو میبینیم. اگر این محتوا رو میپسندید با من همراه باشید. درود بر شما، وقتتون بخیر، خیلی خوش برگشتید. بریم با هم نگاه بکنیم به یکی از ویدیوهای تقاضای شما که درخواست کردید در موردش این ویدیو رو ترجمه کنیم و با هم ببینیم و راجع به میم کوین ها دوست داشتید میم کوین هایی که ترند میشن و خلاصه توی بازار پامپ میشن و اینها رو با هم صحبت کنیم. یکی از اکانتایی که خیلی روی میم کوین ها مانور میده جوپری هستش و یک ویدئویی برای 8 اکتبر داشته که نزدیک به 14500 تا ویو خورده و راجع به 10 تا میم کوین پر ریسک اما با پتانسیل بالا صحبت میکنه. میگه خب میم کوین ها یکی از ترند هایی هستن که امسال خیلی رشد کردن و واقعیت اینه که ما در سال 2023 و 2024 انقدری که ورود پول به میم کوین ها رو دیدیم، به رمز ارزهای پرپتانسیل لایه یکی و لایه دویی و ارزم به حضور شما یوتیلیتی توکن ها و اینها ندیدیم. این یک چیزی که واقعا نمیشه انکارش کرد و همین رو بر اساس گزارشی که روی کوین گکو هم هست بهش اشاره میکنه و بیان میکنه که میم کوین ها 1313% رشد کردن و ریل ورلد اسست ها رشد کردن و بعد از اون هم حوزه هوش مصنوعی رو دیدیم که این حرکت و این رشد رو توی بازار داشتن. راجع به این میگه که این میم کوین ها تو سبد سرمایه گذاری ایشون هست و خودش سرمایه گذاری کرده، اما به شما توصیه نمیکنه که این رمزارزها رو بخرید یا نخرید. خودتون باید تصمیم بگیرید که این کار رو انجام بدید یا نه. میم کوین هایی که جوپری داره میگه توی سبد سرمایه گذاری من هم نیست. توی در واقع پرانتز خدمتتون عرض بکنم، البته شاید یکی دو تاش باشه که حالا داخل ویدیو خدمتتون بیان میکنم، ولی توی سبد من میم کوین ها توی سبد لاتاریمون هستم. عدد زیادی رو واقعا توی لیستمون نداریم. دلیل این که خب خیلی ها میان سراغ میم کوین ها رو شروع میکنه صحبت کردن که میگه اتریوم میتونه تا مثلا 5000 تا سقف تاریخیش بیاد که رشد خب خیلی قابل توجهی نیست. حتی اگر بیاد سمت 10 تا 15000 تا هم میتونه 3 تا 4 برابر بشه که خیلی برای بعضیا کارساز نیست. برای همینه که خیلی ها میان سراغ میم کوین ها و از میم کوین ها میخوان این کسب درآمد رو داشته باشن، هرچند که 3-4 برابر رشد روی اتریوم به نسبت حوزه سنتی سرمایه گذاری رشد قابل توجهی هست، ولی توی بازار میم کوین ها، توی بازار رمز ارزها میم کوین ها شاید بتونن رشد قابل توجه رو داشته باشن. قبل از اینکه بریم این مطلب رو ببینیم و لیست جوپری رو با هم بررسی بکنیم، اسپانسر این ویدیو پروژه آل استارز هستش. آل استارز چی کار میکنه؟ یک پروژه پیش فروش هست، الان در فاز پیش فروش هست و کاری که انجام میده اینه که شما میتونید میم کوین هایی که دارید رو باهاشون روی این در واقع پلتفرم استیک بکنید و سود استیک دریافت بکنید. الان صرفا خودشون دارن توکنشون رو پیش فروش میکنن و خود اون قسمت عملیاتیش که بتونید از میم کوین های دیگه سود دریافت بکنید انجام نشده، ولی توی فاز پیش فروش و پری سیل هستن. مارکتی که الان ریز کردن 2,180,000 دلار. این مارکت کپ حال حاضرشونه برای تقریبا 20% توکن ها. تا 2 روز و تقریبا 56 دقیقه دیگه هم این قیمت پری سیلشون یه مقداری میره بالاتر. الان هر استارز 0.2 تا 0.149 هستش و کپ بعدی که تارگتی که میخوان بزنن 2,410,000 دلار هستش. اما این پروژه چی کار میکنه دقیقاً؟ چیزی که اینجا بیان میکنن آل استار چیه؟ آل استار یک پروژه رمز ارزیه که قرار هستش از پروژه هایی که الان اینجا اتفاقا در موردشون صحبت میکنیم، مثل پپه، مثل دوج کوین، مثل فلوکی، مثل ماگ
مثل بریت، مثل ارزم بزرگان توربو و پروژه های دیگه، شما بتونید اینها رو استیک بکنید و بتونید از اینها سود استیک دریافت بکنید. این چیزی هستش که توی این پروژه پریسیل قرار هستش که این فاوندرها روی این پروژه کار بکنن و این کار رو انجام بدن. در مورد پروژه پریسیل خیلی صحبت کردم که به نسبت پروژه‌ای که میان توی بازار ریسک بالاتری رو دارن، پس خیلی باید حواسمون به این نکته هم باشه و مناسب سرمایه‌گذاری برای همه نیستش. ولی اونهایی که میدونن چطوری باید تو این پروژه شرکت بکنن، استراتژی خودشون رو قطعاً دارن. و عرضم به حضور شما دیگه نکات دیگه‌ای که میتونیم در مورد این پروژه صحبت بکنیم، بحث توکنومیش هست که توی پریسیلش قرار هستش که 20% این پروژه به شکل پریسیل به فروش برسه که ضرب در 5، یعنی 2 میلیون ضرب در 5 این مارکت کپ این پروژه در حال حاضر میشه یک چیز حدود بیش از 10 میلیون دلار. 25% رو هم قرار هست به اونهایی که این پروژه رو میخرن و استیکش میکنن پرداخت بشه. 20% برای مارکتینگ، مثل همین ویدئویی که الان دارید میبینید اسپانسر میشن جاهای مختلف که در مورد این پروژه صحبت بشه. 10% رو قراره برای نقدینگی روی سنترالایز و دیسنترالایز اکسچنج ها استفاده بکنن و 25% هم برای اکوسیستمش، مثل همین سود استیکی که میخوان بعداً پرداخت بکنن راجبه ارزم به حضور شما استیک میم کوین های دیگه. وایت پیپر خیلی قدرتمندی نداره صادقانه، چون قرار هستش که واقعیت ها رو راجبه این پروژه ها بگیم. یک وایت پیپر میم کوینیه، اینکه چطوری قراره این استیک انجام بشه و چجوری قراره در واقع مکانیزم کار بکنه و اینها چیزی صحبت نکردن. این یکی از نقاط ضعفیه که میشه به این پروژه اشاره کرد. اما به لحاظ آودیت یک شرکتی به اسم سالید پروف در آلمان آودیت این پروژه رو انجام داده. 12 آگوست 2024 این انجام شده و حالا در مورد کانترکتش و اینها جزئیاتش رو توضیح داده و میتونید کانترکتش رو هم اینجا ببینید روی اترسکن و توکن هایی که الان در موردش صحبت کردیم، شرایط دیستریبیوشن توکنش 25 25 20 17 10 2.5 و اون بحث مارکتینگش اینا ها دارن انجام میدن و این هم شرایط اسپانسر این ویدیو. اما بریم سراغ مطلب جوپری و این میم کوین ها رو حالا چجوری باید بگیریم و چیا هستن. رمزارز اولی که معرفی میکنه تو این لیستش میگه پپه هست. پپه مارکت کپ تقریبا 4.5 میلیارد دلاری داره و یکی از امیدهای بسیاری سرمایه‌گذاران توی این سیکل هست. رمزارز بعدی که اشاره میکنه بریت هست و بیان میکنه که من توی این لیستی که دارم اینجا میرم تا انتها و این پروژه ها رو ببینیم، مارکت کپ های ما داره دونه دونه کوچیک میشه، اما از اون طرف چه اتفاقی میفته؟ ریسک ما بزرگ میشه، ریسکمون رو زیاد میکنیم. وقتی ریسکمون رو زیاد میکنیم با کم کردن مارکت کپ، اتفاقی که میفته اینه که گینمون هم میتونه بیشتر باشه. اما خب میدونیم ریسک زیاد میتونه به پورتفولیوی ما صدمه وارد بکنه. و بریت به نسبت پپه میگه مارکت کپ کوچکتری رو داره، 900-800 میلیون دلار مارکت کپش هست و ریسک بیشتری رو میتونید شما تو سبدتون داشته باشید برای اینکه گین بیشتری رو داشته باشید. رمز ارز بعدی که بهش اشاره میکنه پپه کوین هست. ما یه پپه داریم، یه پپه کوین. پپه قبل از پپه کوین اومده، اما پپه اصلی که حالا بهش اشاره میکنن و اون روایت پپه و اینا رو داره پپه کوین هست. حالا یه چیز جالبتر بهتون بگم، اصلا این پپه و پپه کوین و اینها که حالا این پپه میگه ما اصلی تریم و اینا، ما یه پپه‌ای داریم که اصلا اینجا نیست، اصلا میم کوینی هم نبوده و همین فقط همین قورباغه هستش و اینا، که اون روی بیت کوین هم هست که حتی پارسال که تو کنفرانس بیت کوین آمستردام بودم و امسال هم دیدم تیمشون هستن و دارن کار میکنن و اینها، نمیان به شکل توکن یا اوردینال اینها پروژه رو بدن، با خود بیت کوین NFT های خیلی خوشگلی رو میزنن و توی اون NFT ها مقدار بیت کوین قرار میدن و شما میتونید به شکل فیزیکی اون کوین های پپه رو خریداری بکنید. اما پروژه بعدی که حالا داره اشاره میکنه پپه کوین هستش و پپه هم داستان خودش رو داره و پروژه جالبیه. از ببینید اینجا که داره اشاره میکنه 1.5 سنت شروع شده و تا بالای تقریبا $7 خودش رو رسونده. 1.5 سنت تا $7، پس گین خیلی
زیادی رو داشته و خیلی ها رو تونسته میلیونر بکنه. پس طرفداران بسیاری هم این پروژه میتونه داشته باشه. اما فعلا در فاز اصلاح هستش. اگر نگاه بکنیم در 7 روز گذشته از $3.14 اصلاح کرده تا زیر $2 و الان هم $2.10 در حال معامله شدن هست. روی مکسی هست، بیتگت هست و بیشتر دیسنترالایز اکسچنج ها میتونیم این پپر رو ببینیم. پپر رو شما میتونید با گرفتن و استیک کردن بیست ای آی که یک پروژه توی حوزه هوش مصنوعی هست این رو بگیرید و اینها میان یه مکانیزمی داره که پپر رو میگیرن و بعد در واقع بیس ای آی رو میگیرن و بعد به میزانش پپه برن میکنن، پپه از گردش خارج میشه و همین باعث میشه که این از گردش خارج کردن این پپه این پروژه رو دیفلیشنری بکنه. مارکت کپش نسبت به پروژه‌های قبلی کوچیک‌تره و $252 میلیون مارکت کپ داره با رنک 240 در بازار. یه زمانی توی بازار اینجوری بود که میگفتیم فقط روی 100 تا پروژه اول بازار سرمایه‌گذاری بکنیم، تقریبا تو سیکل قبلی. اما انقدر پروژه‌های جالب و با کاربرد اومدن توی بازار و زیاد شدن که خب رنک‌های اینا دیگه کم کم شیفت شده، اومده از 100 تا رنک اول خارج شدن. نمونهش همین پپه و بیست ای آی هستش که حالا شرایط خود بیس ای آی رو اینجا داره نشون میده که رنک 360 رو داره و ساختاری که حالا روی این نشون میده و اصلاحی که الان این پروژه کرده رو هم در موردش صحبت میکنه که میگه این چقدر با هم همگرایی دارن و با بالا پایین های این پروژه با هم همراه هستن. پروژه بعدی که بهش اشاره میکنه پروژه فاکسی هست. پروژه فاکسی رنک بیش از 1200 رو در بازار داره، مارکت کپ $23 میلیون و پروژه‌ای هستش که چند روز پیش هم آلت کوین دیلی آستین داشت بهش اشاره میکرد. اینجا هم الان جوپری داره بهش اشاره میکنه. در فاز اصلاح هستش و روایت لینیا و متاماسک رو داره با خودش همراه میکنه. فاکسی روی لینیا که یک راه حل لایه دویی هستش قرار داره و با اون میخواد این حرکت رو داشته باشه و بیان میکنه جوپری که هنوز راه حل لایه دویی لینیا و اکوسیستم اتریوم این حرکت رو نکردن و اگر این حرکت رو بکنن این با اون روایت خیلی میتونه خوب حرکت بکنه. الان پس یک اپورتونیتی فاکسی، یک فرصته و ما در فاز اصلاح داریم میبینیمش، پس خیلی میتونه پرپتانسیل باشه. پروژه بعدی که اشاره میکنه خیلی حرکت کرده توی لیست من هست ولی بیشتر رشدش رو انجام داده. تا حالا تارگتی که بیان میکنه میگه بیشتر از 140-50% فاصله نداره و بیشترین سودی که الان روی این پروژه بوده رو سرمایه‌گذار گرفته و بهتره حالا پروژه دیگه مثل توشی و ارزم به حضور شما موچی رو جایگزین بکنیم که اینا حرکت نکردن. میگه این از این کفی که داشته تقریباً 1048% رشد کرده، یعنی تا به اون تارگتش میتونه بخواد برسه این رشد رو داشته و از این نقطه تقریبا $1.5 تا این تارگتش تقریبا 150% فاصله داره و میگه این خیلی دیگه الان مناسب نیست وقتی این همه سود رو این پروژه داشته. پس بهتره که بخوایم به توشی نگاه بکنیم که روی اکوسیستم بیس هستش، مارکت کپ کوچکتری رو هم داره و قطعا ریسک بزرگتری رو داره و موچی که میگه این هم جزء رمزارزهای پرپتانسیل هست و جزء در واقع میم کوین های پرپتانسیل کامیونیتی. یک صحبتی چند سال پیش راول پل داشت، ویدیوی راول پل هم حتما ترجمه میکنم و با هم ببینیم، نکات خوبی رو داخل اون ویدیو میتونیم پیدا بکنیم. بیان میکنه که ببینید ما به سمتی میریم که باید کامیونیتی توکن داشته باشیم و هر پروژه‌ای کامیونیتی توکن میتونه داشته باشه. برای مثال حالا مثلا میگم ما یه کوینی درست میکنیم به نام تکرارگر و این کامیونیتی توکن ما هستش. بعد محصولاتی که داریم مثلا کریپتوپکتیو یا چیزای دیگه که داریم رو شما میتونید با اون خریداری بکنید، براش کاربرد درست میکنیم. یک کار دیگه ای هم که مثلا میتونیم داشته باشیم مثل اسپانسری که توی این ویدیو داشتیم یا ویدیوهای بعدی که قرار اسپانسر داشته باشیم برای مطالب، یک بخشش رو یک سودی باشه که به کامیونیتی برسه. به چه شکل؟ مثلا میگیم که ما این مطلب رو داشتیم، اینو صحبت کردیم، حالا میریم برای مثال درآمدهایی که داریم اون درآمدها رو ماهیانه یک بخشش رو توکن خودمون رو میخریم و این رو میسوزونیم و این در طول زمان باعث میشه که توکن مثلا کامیونیتی تکرارگر هم ارزشمند بشه. یک همچین کاری. اینا همه
شرایطی هست که حالا راول پلم قبلا در موردش صحبت کرده بود و الان هم با این شرایطی که داریم می‌بینیم و این تعداد میم کوین ها داریم به اون سمت حرکت می‌کنیم و این اتفاق به مرور زمان کم کم میفته و تعداد رمزارزها واقعا به تعداد کامیونیتی ها شاید رشد بکنه. پروژه بعدی که حالا اشاره می‌کنیم که مارکت کپش بزرگه ولی پرپتانسیل و اینها پروژه بانک هست که حالا توی اسپانسرمون هم گفتیم اونا هم میخوان با اینا رو استیک بکنن و این سود استیک رو داشته باشن. روی اکوسیستم سولانا هست و مارکت کپ 1.5 میلیارد دلاری رو به نسبت باقی داره. بعد داگویت هت هستش، باز این ویف داگویت هت که اینم یه پروژه پرپتانسیلی. توی لیست مایلز هم این پروژه اونجا هم قرار داشت و یک پروژه پر ریسک، حالا این دوتا رو برای مقایسه بیان میکنه، یک پروژه پر ریسک چون مارکت کپش نسبتا کوچیک‌تره به نسبت اون دوتای قبلی، پونکه هست توی اکوسیستم سولانا و مارکت کپ 188 میلیون دلاری رو داره. اما نگاه بکنیم به این رمزارزها از ابتدای سال تا الان روی این اسپاگتی چارتمون چه اتفاقی برای این رمزارزها افتاده. تقریبا چیزی که اینجا شاهدش هستیم اینه که اینا همه رو سودن. پس این که میگیم توی قسمت اولش هم بیان میکنه بر اساس گزارشی که کوین گکو داده و اینکه دیگه نمیشه واقعا میم کوین ها رو جدی نگیریم و باید در موردشون صحبت بکنیم، اینجا داریم میبینیم همین رمز ارز پاپکت ببینید الان از ابتدای سال تا الان یک رشد 7265% رو داشته. اینها یعنی پرایس اسپکولیشن، خیلی ها میخرن که بتونن این رو گرونتر بفروشن و روی میم کوین ها این اتفاق داره میفته. در 3 ماه گذشته نگاه بکنیم باز این رمز ارز 175% رشد داشته. حالا میم کوین های دیگه داریم میبینیم که یه مقداری اصلاحی بودن ولی این رشد خوبی رو داشته. در 1 ماه گذشته باز شرایط به چه شکلی بوده به نسبت حالا باقی میم کوین ها؟ پاپکت رو میبینیم رشد داشته، توشی رو داریم میبینیم رشد خوبی رو داشته و بعد میتونیم به ویف اشاره بکنیم و زمانی که این رمز ارزها تو فاز اصلاح هستن، برای مثال این رمز ارز مثل پپ کوین که الان این اصلاح رو داریم میبینیم، به قول جوپری میتونن زمان مناسبی برای آکومولیت باشن، نه زمانی که دارن حرکت میکنن و سقف‌های تاریخی جدیدی رو برای ما ثبت میکنن. ممنون از اینکه تو این ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم مطالب براتون مفید بوده باشه. اگر این محتوا رو میپسندید ممنون میشم ویدیو رو لایک بکنید، کامنت بذارید و مطالب رو با دوستان دیگرتون هم به اشتراک بگذارید. تا یک ویدیوی دیگه در پناه خداوند مهربان باشید.